سلام، من امیر کیوانم. تو این پادکست قراره با هم داستانی بشنویم که دنیای جدیدی رو برامون باز میکنه. آماده اید؟ داستان اژدهای مهربان. سالهای قبل در میان کوهستانی سربرآسمان کشیده غار بزرگی قرار داشت که یک اژدهای کوچک در آن زندگی میکرد. این اژدها برخلاف سایر همجنسان خود بسیار خوب و مهربان بود و هرگز دلش نمیخواست کسی را اذیت و ناراحت کند. او سالها بود در غار مزبور زندگی میکرد و حتی یک بار هم کسی را ناراحت نکرده بود. در پایین کوه شهری قرار داشت که مردمان زیادی در آن زندگی میکردند، ولی مردم این شهر از اژدهای بالای کوه میترسیدند و همیشه به یکدیگر میگفتند روزی آن هم به شهر آمده و تمام مردم را خواهد کشت. بالاخره یک روز چند تن از اهالی دهکده به نزد حاکم رفته و یکی از آنها که سمت نمایندگی دیگران را داشت گفت: جناب حاکم، باید فکری به حال این اژدهایی که در میان کوه زندگانی می‌کند بنمایید، وگرنه او یک روز به پایین آمده و همه را خواهد کشت. حاکم فکری کرد و گفت: ولی من تا امروز ندیدم اژدهای بالای کوه به کسی آزاری رسانیده باشد. یکی از مردمانی که همراه آمده بود گفت: جناب حاکم، من خودم چند شب قبل دیدم از غار دامنه کوه بیرون آمده و به شهر و مردم آن مینگریست و شعله‌های آتش از دهانش و سوراخ‌های بینیش خارج می‌گردید. مرد دیگری گفت: بله قربان، او درست میگوید و من هم وی را دیدم. کدخدا گفت: بسیار خوب، حالا که اینطور شد من در سراسر شهر اعلام میکنم چنانچه کسی بتواند اژدهایی را که در دامنه کوه زندگی میکند بکشد و یا اسیرش نماید، جایزه گرانبهایی به وی خواهیم داد. مردمان که به نزد حاکم آمده بودند این حرف را قبول کردند و حاکم همان روز به چند نفر از افراد خود دستور داد در همه جا اعلام کنند چنانچه کسی بتواند اژدهای بالای کوه را دستگیر کرده و یا او را بکشد، جایزه بزرگی خواهد گرفت. این خبر به سرعت در سراسر شهر پخش شد، ولی هرچه حاکم و اطرافیانش انتظار کشیدند اثری از داوطلب برای نابود کردن اژدها پیدا نشد. چند روزی گذشت و مردم شهر همه از ترس در خانه‌های خود پنهان شده و کوچکترین حرکتی نمی‌کردند، زیرا بیم داشتند اژدها آنها را دیده و وارد شهر بشود و همه را بخورد. اما یک روز وقتی حاکم و اطرافیانش در قصر نشسته و نمی‌دانستند چه چاره‌ای برای از میان بردن اژدها بیاندیشند، به ناگاه خبر دادند پسر جوانی آمده و می‌خواهد به حضور حاکم برسد و ادعا می‌کند می‌تواند اژدها را بکشد. حاکم بر اطرافیان خود نگریست و فوراً گفت: بسیار خوب، بروید و او را وارد کنید، شاید بتواند آنچه را میگوید انجام بدهد. یکی از سربازها رفته و پسر جوان را وارد اتاق کرد و پسر جوان وقتی به حضور حاکم رسید گفت: قربان، من آمدم که به اطلاع شما برسانم میتوانم اژدها را نابود کنم. حاکم با حیرت به پسرک که بیشتر از 13 یا 14 سال نداشت نگریست و گفت: تو میخواهی به جنگ اژدها بروی و او را نابود کنی؟ پسر جوان گفت: بله قربان، مگر اشکالی دارد؟ حاکم اظهار داشت: ولی تو خیلی کوچک هستی و من میترسم اژدها تو را بخورد. پسر جوان با شجاعت گفت: جناب حاکم، من از شما خواهش میکنم تا به من اجازه بدهید که به جنگ این اژدها بروم و اطمینان داشته باشید که وی را نابود خواهم کرد و هیچ آزاری نمیتواند به من وارد سازد. حاکم وقتی اصرار زیاد پسر جوان را دید، به ناچار به خواسته او موافقت کرد و گفت: بسیار خوب، حالا که دلت میخواهد و از اژدها هم نمیترسی، میتوانی به جنگ وی بروی و اگر در این نبرد پیروز شوی و اژدها را بکشی یا او را دستگیر کرده و به اینجا بیاوری، 5 کیسه پر از سکه طلا به تو خواهم داد. پسر کوچک تعظیمی در مقابل حاکم کرده و گفت: من از همین حالا به دنبال اجرای مأموریت خواهم رفت. حاکم دستش را بالا برد و گفت: قدری صبر کن. پسرک ایستاد و حاکم شمشیر بلندی را که در کنار تختش قرار داشت به دست گرفت و آن را به پسر جوان داد و گفت: این شمشیر خیلی تیز است و تو میتوانی از آن برای کشتن اژدها استفاده کنی. پسر جوان شمشیر را گرفت و از قصر حاکم خارج شد و یک راست به طرف کوهی که اژدها در میان آن زندگی میکرد به راه افتاد. مردم شهر با تعجب به او که به آن کوچکی بسیار شجاع و نترس بود می‌نگریستند و بر شجاعت وی آفرین میگفتند و برایش دعا میکردند که در آن راه پیروز شود و اژدها را نابود نماید. پسرک پس از عبور از شهر به کنار کوه رسید و در حالی که شمشیر بلند و نوک‌تیز را بر کمر خیش بسته بود، از روی تخت سنگی شروع به بالا رفتن کرد. پس از ساعتی پسر جوان خود را به دهانه غاری که اژدها در میانش زندگی میکرد رسانید و متوجه شد که سنگ بزرگی در مقابل راه ورودی غار قرار گرفته است. بر روی سنگ نوشته شده بود:
فقط یک بار فشار دهید. پسر جوان دستش را بر روی سنگ نهاد و آن را به داخل فشرد. در یک چشم برهم زدن سنگ بزرگ همچون یک در سبک به روی پاشنه چرخید و به کناری رفت. پسرک به داخل غار نگریست. نور خورشید آنجا را روشن کرده بود و اژدها در گوشه‌ای بر روی زمین خوابیده و به آرامی نفس می‌کشید. پسر جوان با شجاعت قدم به داخل غار نهاده و شمشیرش را از کمر گشود و به دست گرفت و فریاد زد: ای اژدهای مردم آزار، برخیز که می‌خواهم تو را نابود کنم. اژدهای مهربان به ناگاه از خواب بیدار شد و با وحشت خودش را به عقب کشید و گفت: برای چه شمشیر به دست گرفته ای مرد جوان؟ پسر شجاع اظهار داشت: من آمدم که تو را با این شمشیر نابود نمایم تا دیگر نخواهی مردم شهر را ناراحت کنی و بترسانی. اژدها با صدای مهربانی گفت: ولی دوست عزیز، من هرگز کسی را ناراحت نکرده و نخواهم کرد، زیرا تمام مردم را دوست می‌دارم. منتها نمی‌دانم برای چه آنها از من بیم دارند و می‌ترسند. پسر شجاع گفت: بی خود این حرفها را نزن و اطمینان داشته باش که نمی‌توانی مرا فریب بدهی و من آمدم که تو را بکشم. اژدهای مهربان گفت: اما تو نمی‌توانی با این شمشیر مرا بکشی، چون آن بر پوست بدن من کارگر نیست و بنابراین بهتر است دست دوستی مرا که به طرفت دراز شده بفشاری و بگذاری با یکدیگر دوست باشیم. پسر جوان گفت: ولی من به حاکم قول دادم تو را به نزد وی ببرم. اژدها گفت: خب من حاضرم با تو به نزد حاکم بیایم و به همه بگویم که به کسی آزاری نخواهم رسانید، زیرا دیگران را دوست دارم و دلم می‌خواهد آنها هم مرا دوست داشته باشند. پسرک شجاع فکری کرد و گفت: آیا تو به راستی با من به نزد حاکم خواهی آمد؟ اژدها دمش را جنباند و گفت: بله، ولی قبل از رفتن بیا قدری از غذای من که چند میوه جنگلی است بخور، چون میبینم که راه زیادی را طی کرده و بسیار گرسنه و خسته هستی. پسرک قبول کرد و از غذای اژدها خورد، از او تشکر کرد. او حالا احساس میکرد دلش نمیخواهد آن اژدهای مهربان و خوب را که هیچ گونه آزاری به کسی نمیرساند بکشد و نابود نماید و میل دارد تا آخر عمر با وی دوست باشد. اژدها پس از آن که پسرک غذای خود را خورد به حرکت درآمد و گفت: خب دیگر باید به شهر برویم، زیرا من خیلی دلم میخواهد به همه بگویم آنها را دوست دارم. آن دو به راه افتادند و پس از ساعتی در کنار خانه حاکم قرار گرفت و پسر جوان فریاد زد: جناب حاکم، جناب حاکم، من اژدها را با خودم آوردم. حاکم سرش را از پنجره خارج کرد و ناگهان خودش را به عقب کشید، زیرا از اژدها میترسید. ولی پسر جوان گفت: نترسید قربان، این اژدها خیلی خوب و مهربان است و به کسی هم آزاری نمیرساند و همه را دوست دارد. حالا مردم شهر در اطراف آنها جمع شده و بعضی نیز سر از پنجره‌های خانه خیش درآورده و به اژدها که آرام در کنار پسر جوان ایستاده بود مینگریستند. حاکم وقتی شنید اژدها کاملا بی‌آزار است و کسی را ناراحت نخواهد کرد، به پسری که آن را آورده بود گفت: خب پس در این صورت چون تو اژدها را نکشته ای پولی نخواهی گرفت. پسر جوان با ناراحتی گفت: اما شما قول دادید چنان که اژدها را دستگیر کرده و به اینجا بیاورم 5 کیسه پول طلا به من خواهید داد. حاکم فریاد زد: من هرگز چنین قولی نداده و پول هم به تو نمیدهم. حالا خوب است به دنبال کار خود بروی. پسر جوان گفت: ولی قربان، من این پول را برای معالجه مادر بیمار خود که در خانه کوچک نزدیک رودخانه زندگی می‌کند لازم دارم و به همین جهت هم حاضر شدم جان خود را به خطر بیاندازم و به غاری که اژدها در آن زندگی می‌کرد بروم. حاکم با خشونت گفت: اما این اژدها که خطری ندارد و تو هم حتما این را می‌دانسته‌ای. حال زود به دنبال کار خود برو وگرنه دستور می‌دهم زندانیت کنند. در همین وقت ناگهان اژدها که از قولشکنی حاکم عصبانی و ناراحت شده بود غرشی کرد و دهانش را گشود. شعله‌های آتش از دهان و بینی اژدها که خشمگین شده بود بیرون زد و حیوان مهربان فریاد کشید: زود پول این پسر را به وی بدهید وگرنه تمام شهر را آتش خواهم زد. حاکم که آن صحنه را دید با لکنت زبان گفت: آه، نه، شهر را آتش نزن، هرچه بخواهی میدهم. او بلافاصله 5 کیسه پول طلا به پسر شجاع داد و اژدها هم که فقط میخواست حاکم را بترساند بار دیگر آرام شد و به اتفاق پسرک از آنجا رفت و از آن به بعد او همیشه در کنار پسر شجاع زندگی کرد و آنها دوستانی بسیار خوب برای هم بودند. خب داستان امروز به ما یاد داد که دوستی و مهربانی همیشه باعث خوشحالی میشه. هیچ چیزی بهتر از کمک کردن به دوستان و مهربون بودن با دیگران نیست. حالا که این داستان رو شنیدید، آیا کاری هست که بتونید امروز برای کسی انجام بدید تا لبخند به صورتش بیارید؟ منتظرم بشنوم چه کار خوبی میخواید انجام بدید. تا درودی دیگر.
بدرود.